על ידי מועצת העם. בארץ ישראל קם העם היהודי. در سپید دم 14 می 1948 مردی کوتاه قامت با موهای سفید و آشفته در تل‌آویو در زیر قاب عکسی از تئودور هرتزل بنیانگذار جنبش سیاسی صهیونیسم پشت تریبون ایستاد. او در حالی که صدایش در سالن طنین انداخته بود گفت: ما بدین وسیله تأسیس دولت یهود در فلسطین را اعلام می‌کنیم که دولت اسرائیل نامیده خواهد شد. این مرد دیوید بن گوریون بود، کسی که به عنوان بنیانگذار اسرائیل شناخته می شود. اما داستان تأسیس اسرائیل و نقش بن گوریون در آن روایتی پیچیده و بحث برانگیز است که ریشه در دهه‌ها منازعه، آوارگی و خشونت دارد. تأسیس دولت اسرائیل نقطه عطفی در تاریخ خاورمیانه و جهان است. این رویداد که برای بسیاری از یهودیان تحقق رویای دیرینه بازگشت به سرزمین موعود بود، برای فلسطینیان به معنای آغاز دوره‌ای از آوارگی و از دست دادن سرزمین‌هایشان بود. ما در این ویدیو داستان زندگی دیوید بن گوریون را برایتان روایت می‌کنیم. ماجرایی که با داستان تأسیس اسرائیل گره خورده است. با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید و اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. دیوید بن گوریون که نام اصلیش دیوید گرون بود، در سال 1886 در شهر کوچک پلانسک در لهستان که در آن زمان جزو قلمرو روسیه بود به دنیا آمد. او در خانواده یهودی و صهیونیست پرورش یافت و از همان کودکی با اندیشه‌های ناسیونالیستی یهودی آشنا شد. در سن 20 سالگی بن گوریون به فلسطین مهاجرت کرد، سرزمینی که در آن زمان تحت حاکمیت امپراتوری عثمانی بود. ورود بن گوریون به فلسطین مصادف با موج دوم مهاجرت یهودیان به این سرزمین بود. این مهاجرت‌ها که با حمایت جنبش صهیونیسم انجام می‌شد، از همان ابتدا با مخالفت ساکنان عرب فلسطین روبرو شد. آنها این مهاجرت‌ها را تهدیدی برای هویت و حقوق خود می‌دیدند. اما بن گوریون و دیگر رهبران صهیونیست به دنبال تحقق رؤیای خود برای ایجاد یک دولت یهودی بودند. بن گوریون در سالهای اولیه حضورش در فلسطین در مزارع کار می‌کرد و به یادگیری زبان عبری مشغول بود. او به سرعت در میان جامعه یهودی فلسطین به چهره‌ای شناخته شده تبدیل شد و نقش مهمی در سازماندهی کارگران یهودی ایفا کرد. در سال 1912 برای تحصیل در رشته حقوق به استانبول و سپس به سالونیک رفت. اما به سبب فعالیت‌های تبلیغاتیش برای ترویج صهیونیسم، جمال پاشا والی عثمانی در شام دستور اخراج او را از سراسر قلمرو عثمانی صادر کرد. بن گوریون پس از اخراج از فلسطین به نیویورک رفت و در آنجا با پاولا مونبز که بعدها همسرش شد آشنا شد. در طول اقامتش در آمریکا بن گوریون به فعالیت‌های سیاسی و تبلیغاتی برای جنبش صهیونیستی ادامه داد و توانست حمایت‌های مالی و سیاسی قابل توجهی را جلب کند. او همچنین در ایجاد گردان یهودی در ارتش بریتانیا برای جنگ علیه عثمانی سهم بسزایی داشت و خود نیز در 1915 از نخستین داوطلبان برای شرکت در جنگ بود. در 2 نوامبر 1917 آرتور بالفور وزیر خارجه انگلیس در نامه‌ای نوشت که دولت بریتانیا با نظر مساعد به ایجاد وطنی ملی برای یهودیان در فلسطین می‌نگرد و نهایت تلاش خود را برای تسهیل دستیابی به این هدف به کار خواهد بست.
زمانی که بالفور از قصد دولتش برای ایجاد سرزمینی یهودی در فلسطین سخن می‌گفت، 90% ساکنان آنجا یهودی نبودند. تنها 31 سال بعد اکثر ساکنان این سرزمین از آنجا بیرون رانده شده بودند. 1 ماه پس از نامه بالفور، نیروهای بریتانیایی فلسطین را تصرف کردند و به 400 سال حکومت عثمانی پایان دادند. ساکنان آنجا عرب بودند، عمدتاً مسلمان، اما اقلیت‌های مسیحی و یهودی نیز حضور داشتند. تعداد اندکی یهودی اروپایی نیز از اواخر قرن 19 شروع به ایجاد مستعمره‌های کوچک در آنجا کرده بود. بن گوریون یکی از این مهاجران بود. در زمانی که بسیاری از یهودیان در اروپا تحت آزار وحشتناک قرار داشتند، آنها احساس می‌کردند فلسطین می‌تواند راه فراری باشد. ایده ایجاد حضور یهودیان در فلسطین به صهیونیسم معروف شد، اما در میان یهودیان اروپایی یک جنبش حاشیه‌ای باقی ماند. بسیاری از یهودیان اروپا احساس می‌کردند نباید برای اجتناب از آزار و اذیت مجبور به ترک کشورهایشان شوند. اما صهیونیسم به عنوان یک جنبش سیاسی با مردی اتریشی به نام تئودور هرتزل گام بزرگی به جلو برداشت. هرتزل در سال 1896 کتاب دولت یهود را منتشر کرد. او در آنجا گفت تنها راه برای یهودیان برای اجتناب از یهودی ستیزی اروپا نه فقط ترک، بلکه داشتن کشور خودشان است. هرتزل فقط ننوشت. سال بعد او اولین کنگره صهیونیستی را در بازل سوئیس سازماندهی کرد. شرکت کنندگان بر برنامه‌ای توافق کردند که از جمله به دنبال ایجاد وطنی یهودی در فلسطین و ترویج اسکان یهودیان در فلسطین بود. از این پس جنبش صهیونیستی بسیار فعال شد و صندوق‌هایی برای ترویج مهاجرت یهودیان به فلسطین، شرکت‌هایی برای خرید زمین در آنجا و جذب نمایندگانی برای دفاع از هدفشان در دولت‌های مختلف ایجاد کرد. جنگ جهانی اول درگیری بین امپراتوری‌های بزرگ بود و برندگان جامعه ملل را تأسیس کردند تا سرزمین‌های امپراتوری‌های شکست خورده را بین خودشان تقسیم کنند. آنها این را سیستم قیمومیت نامیدند. این معنا که سرزمین‌های قبلاً تحت کنترل امپراتوری‌های عثمانی و آلمان را تحت سرپرستی خود قرار می‌دادند تا زمانی که مستقل شوند. بریتانیا قیمومیت فلسطین را به دست آورد، اما هرگز از مردم فلسطین نپرسیدند که چه می‌خواهند یا استقلال برای آنها به چه معناست. در عوض این صهیونیست‌ها بودند که درباره دیدگاهشان برای فلسطین با آنها مشورت شد. حکومت بریتانیا بسیار پذیرای پروژه صهیونیستی بود. جامعه یهودی در فلسطین با موج‌های بزرگ مهاجرت رشد کرد. آنها مدارس و کارخانه‌های خود و حتی سازمان شبه نظامی خود به نام هاگانا را داشتند. هاگانا که در سال 1920 تأسیس شده بود، نقش مهمی در حفاظت از شهرک‌های یهودی و همچنین عملیات‌های نظامی علیه فلسطینیان و نیروهای بریتانیایی داشت. بن گوریون مخفیانه و به رغم تظاهر به مخالفت با تروریسم، فعالیت سازمان هاگانا در فلسطین را رهبری می‌کرد. برای فلسطینی‌ها مشخص بود که بریتانیا استقلال را به آنها نمی‌دهد، بلکه کشورشان را به دیگران خواهد داد. در سال 1936 آنها دست به اعتصاب زدند. نیروهای بریتانیایی سعی کردند با دستگیری، شکنجه، مجازات جمعی و اعدام اعتصاب را بشکنند. رهبران تبعید شدند، سلاح‌ها مصادره و خانه‌ها منفجر شد. مبارزان فلسطینی به اهداف بریتانیایی و یهودی حمله کردند، در حالی که نیروهای بریتانیایی و هاگانا حملات مشترکی به روستاهای فلسطینی انجام می‌دادند. با قفل شدن اوضاع، حالا چیزی باید تغییر می‌کرد. دولت بریتانیا کمیسیونی به نام کمیسیون پیل فرستاد تا راه حلی پیدا کند. اما راه حل پیشنهادی آنها معمولی بود.
فقط یک خط دیگر بریتانیایی روی نقشه بکشید، کشور را تقسیم کنید، این بخش را به یهودیان و آن بخش را به فلسطینی ها بدهید و آن قسمت را بخشی از اردن کنید. و چون فلسطینی ها اکثریت جمعیت کشور را تشکیل می‌دادند، 250,000 نفر از آنها باید با زور جابجا می‌شدند تا دولت یهودی امکان پذیر شود. اینها پیشنهاداتی بودند که قرار بود اوضاع را آرام کنند، اما نتیجه عکس داد و شورش تا سال 1939 ادامه یافت. با آن زمان حدود 10% از جمعیت مردان بزرگسال فلسطین یا کشته، مجروح، دستگیر یا تبعید شده بودند. دولت بریتانیا واقعاً به یک راه حل نیاز داشت. بنابراین گزارش دیگری آماده شد. کتاب سفید 1939. این طرح برای اولین بار تضادی بین بریتانیایی‌ها و صهیونیست‌ها ایجاد کرد، زیرا تقسیم را رد کرد و گفت راه حل این است که فلسطینی‌ها ظرف 10 سال به استقلال برسند و همه ساکنان آن با هم زندگی کنند. به طور حیاتی این کتاب همچنین محدودیت‌های شدیدی بر خرید زمین و مهاجرت یهودیان به سرزمین‌های فلسطین اعمال کرد. صهیونیست‌ها حالا از بریتانیا خشمگین بودند و احساس خیانت می‌کردند. در پاسخ، هاگانا و دیگر گروه‌های شبه نظامی صهیونیست در برخی نقاط فلسطین بمبگذاری کرده و ده‌ها فلسطینی را کشتند. علاوه بر فلسطینی‌ها، هاگانا حمله به منافع بریتانیا را نیز در دستور کار خود قرار داد. هاگانا در واکنش به دیپورت کردن مهاجران یهودی غیرقانونی از سرزمین فلسطین در سال 1940 یک کشتی اقیانوس پیمای SS پاتریا را غرق کرد. اما به زودی همه حواسشان به چیزی بزرگتر پرت شد. بیش از 60 میلیون نفر در جنگ جهانی دوم کشته شدند، از جمله 6 میلیون یهودی که در اردوگاه‌های مرگ آلمان نازی قتل عام شدند. بازماندگان یهودی از اروپا فرار کردند و تعداد زیادی از آنها سعی کردند علیرغم محدودیت بریتانیا بر مهاجرت یهودیان در فلسطین امنیت پیدا کنند. این باعث درگیری مستقیم تری بین صهیونیست‌ها و بریتانیایی‌ها شد. دانشنامه بریتانیکا در مدخل هاگانا نوشته: بعد از جنگ جهانی دوم، زمانی که بریتانیا با باز کردن سرزمین فلسطین برای مهاجرت بدون محدودیت یهودیان مخالفت کرد، هاگانا به فعالیت‌های تروریستی، بمبگذاری پل‌ها، خطوط آهن و کشتی‌هایی که برای دیپورت مهاجران غیرقانونی یهودی استفاده می‌شد رو آورد. گروه لهی در نوامبر سال 1944 لرد مایان سیاستمدار انگلیسی را در قاهره ترور کرد. آرگان، دیگر گروه شبه نظامی یهودیان، در سال 1946 هتل کینگ دیوید بیت المقدس را منفجر کرد که منجر به کشته شدن 91 نفر شد. رهبر این گروه در آن زمان مناخیم بگین، نخست وزیر اسرائیل در سالهای بعدی بود. صهیونیست‌ها دو چیز را می‌دانستند: از نظر نظامی قوی‌تر از فلسطینی‌ها بودند و بریتانیا از جنگ جهانی دوم خسته شده بود. بنابراین تحمل ادامه جنگ در فلسطین را نداشت. آنها درست فکر می‌کردند. در سال 1947 پس از 30 سال اشغال، بریتانیا اعلام کرد که فلسطین را ترک می‌کند و از سازمان تازه تأسیس ملل متحد خواست تا این مشکل را حل کند. سالهای 1947 و 48 مهمترین سالها در این داستانند. در طول حکومت 30 ساله بریتانیا، جمعیت یهودیان از 10% به 30% افزایش یافته بود و حدود 6% از زمینها را در اختیار داشتند. در دهه 1930 با افزایش آزار و اذیت یهودیان در اروپا، به ویژه با به قدرت رسیدن نازی‌ها در آلمان، موج جدیدی از مهاجرت یهودیان به فلسطین آغاز شده بود. بن گوریون از این فرصت استفاده کرد تا جمعیت یهودی فلسطین را افزایش دهد. تحت رهبری بن گوریون، آژانس یهود عملاً به عنوان یک دولت برای جامعه یهودی عمل می‌کرد و شبه نظامیان صهیونیست ده‌ها هزار سرباز، سلاح‌های مدرن و افسرانی داشتند که قبلاً در جنگ جهانی دوم جنگیده بودند.
از طرف دیگر بریتانیایی‌ها به فلسطینی‌ها اجازه توسعه اداره یا ارتش خود را نداده بودند. اما همچنان که منتظر راه حل سازمان ملل بودند، فلسطینی‌ها هنوز اکثریت جمعیت را در سراسر کشور تشکیل می‌دادند. در نوامبر 1947 سازمان ملل متحد طرح تقسیم فلسطین به دو دولت یهودی و عربی را تصویب کرد. این طرح با استقبال رهبران صهیونیست روبرو شد، اما فلسطینیان و کشورهای عربی آن را رد کردند. آنها معتقد بودند که این طرح ناعادلانه است و حقوق اکثریت عرب فلسطین را نادیده می‌گیرد. بن‌گوریون بدون توجه به این اعتراضات برای اعلام استقلال اسرائیل آماده می‌شد. او می‌دانست که این اقدام با مخالفت شدید کشورهای عربی روبرو خواهد شد. با خروج بریتانیایی‌ها، صهیونیست‌ها می‌دانستند که قوی‌ترین نیروی نظامی در فلسطین خواهند بود. به نیروهای آنها دستور داده شد تا سرزمین‌های بیشتری نسبت به آنچه سازمان ملل به آنها داده بود تصرف کنند و برای کاهش تعداد فلسطینی‌ها در آن هر کاری لازم است انجام دهند. در شهرهای مانند حیفا، شبه نظامیان در محله‌های فلسطینی بمبگذاری کردند. آنها به روستاها حمله کردند و ساکنان را بیرون راندند. یکی از وقایعی که به تسریع این تغییرات کمک کرد در 9 آوریل 1948 رخ داد، زمانی که به روستای دیر یاسین حمله شد. گزارش دولت بریتانیا به سازمان ملل متحد صحنه را چنین توصیف می‌کند: 250 نفر در شرایطی بسیار وحشیانه کشته شدند. زنان و کودکان لخت شدند، به صف شدند، عکس گرفته شدند و سپس با شلیک خودکار قتل عام شدند. داستان آنچه در دیر یاسین اتفاق افتاد در سراسر کشور وحشت ایجاد کرد. با گسترش اخبار مردم فرار کردند و ترسیدند که نفر بعدی باشند. مورخان ده‌ها قتل عام مشابه را در این دوره ثبت کردند که هر بار منجر به فرار کل جوامع می‌شد. تا زمانی که بریتانیا در 15 می 1948 به قیمومیت خود پایان داد، 250,000 فلسطینی فرار کرده بودند. حالا در سپیده‌دم 14 می 1948 بن-گوریون با موهای سفید و آشفته پشت تریبون ایستاد. על ידי מועצת העם. בארץ ישראל קם העם היהודי. בא עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית. صدایش با قاطعیت در سالن طنین انداخت. ما بدین وسیله اعلام می‌کنیم که دولت یهود در فلسطین، که دولت اسرائیل نامیده خواهد شد، تأسیس شده است. او زیر یک قاب عکس بزرگ از هرتزل ایستاده بود. 51 سال پس از آنکه هرتزل دقیقاً همین لحظه را پیش بینی کرده بود. در همانجا بود که بن-گوریون نخست وزیری خودش را نیز اعلام کرد. همانطور که پیش بینی میشد، پس از تشکیل دولت اسرائیل، جنگ بین 4 کشور عرب همسایه با اسرائیلی‌ها آغاز شد. بن-گوریون با منحل کردن سازمان‌های شبه نظامی و برکنار کردن سران و فرماندهان آنها، این سازمان‌ها را در ارتش ادغام کرد و خود در مقام نخست وزیر و وزیر دفاع فرماندهی جنگ علیه ارتش‌های عرب را بر عهده گرفت. نیروهای اسرائیلی نه تنها توانستند در برابر حملات اعراب مقاومت کنند، بلکه بخش بزرگی از سرزمین‌هایی را که طبق طرح تقسیم سازمان ملل به دولت فلسطین اختصاص یافته بود، تصرف کردند. جنگ 1948 پیامدهای فاجعه باری برای مردم فلسطین در بر داشت. صدها هزار نفر از فلسطینیان از خانه‌های خود رانده شدند و به آوارگانی در کشورهای همسایه تبدیل شدند. بسیاری از روستاها و شهرهای فلسطینی ویران شد و ساکنان آنها هرگز اجازه بازگشت نیافتند. این رویداد که در تاریخ فلسطین به عنوان نکبت شناخته می شود، زخمی عمیق بر پیکر جامعه فلسطین وارد کرد. بن-گوریون نقش کلیدی در سیاست‌های این دوره داشت.
او از سیاست انتقال حمایت می‌کرد که در واقع به معنای اخراج فلسطینیان از سرزمین‌هایشان بود. او در یکی از سخنرانی‌هایش گفت: ما باید همه چیز را بکنیم تا اطمینان حاصل کنیم که فلسطینیان هرگز باز نخواهند گشت. باید از هر وسیله استفاده کنیم تا از بازگشت پناهندگان به اسرائیل جلوگیری کنیم. این سخن بنگوریون که باید همه چیز را بکنیم تأکیدی بر سیاست یهودی سازی سرزمین‌های فلسطینی به معنای اتخاذ هر گونه اقدام ممکن برای جلوگیری از بازگشت پناهندگان فلسطینی به خانه‌ها و زمین‌هایشان بود. در اجرای این سیاست بود که بسیاری از روستاها و محله‌های فلسطینی پس از تخلیه ساکنانشان به طور کامل تخریب شدند تا امکان بازگشت ساکنان قبلی از بین برود. همزمان دولت اسرائیل به سرعت مهاجران یهودی را در املاک متروکه فلسطینیان اسکان داد تا مانع بازگشت صاحبان اصلی شود. علاوه بر این، دولت اسرائیل قوانینی را تصویب کرد که بر اساس آن فلسطینیانی که در زمان جنگ خارج از کشور بودند، غایب محسوب می شدند و حق بازگشت و مطالبه اموال خود را از دست می دادند. در همین راستا نیروهای اسرائیلی دستور داشتند تا از ورود پناهندگان فلسطینی به مرزهای اسرائیل جلوگیری کنند، حتی اگر این امر مستلزم استفاده از زور باشد. این سیاست که بعدها به عنوان انتقال شناخته شد، با هدف ایجاد یک اکثریت یهودی پایدار در اسرائیل اجرا می‌شد. بنگوریون و دیگر رهبران صهیونیست معتقد بودند که بازگشت پناهندگان فلسطینی تهدیدی برای موجودیت دولت تازه تأسیس اسرائیل خواهد بود. این سیاست‌ها با انتقادات شدید جامعه بین المللی و به ویژه کشورهای عربی و اسلامی روبرو شد. آنها بنگوریون و دیگر رهبران اسرائیل را به نقض حقوق بشر و ارتکاب جنایات جنگی متهم می‌کردند. اما بنگوریون این انتقادات را نادیده می‌گرفت و معتقد بود که تنها راه بقای اسرائیل ایجاد یک اکثریت یهودی قاطع در این سرزمین است. از دیدگاه فلسطینیان و بسیاری از ناظران بین المللی، این سیاست‌ها مصداق پاکسازی قومی بود. آنها استدلال می‌کردند که اخراج جمعیت بومی و جایگزینی آنها با مهاجران نقض آشکار حقوق اساسی بشر و قوانین بین المللی است. امروزه مسئله پناهندگان فلسطینی همچنان یکی از موانع اصلی در مسیر صلح بین اسرائیل و فلسطینیان است. میلیون‌ها فلسطینی که نسل‌های بعدی همان پناهندگان اولیه‌اند، همچنان در اردوگاه‌های پناهندگی در کشورهای همسایه زندگی می‌کنند و خواستار حق بازگشت به سرزمین‌های اجدادی خود هستند. سیاست کندن که بنگوریون از آن سخن گفته بود، در سالهای پس از تأسیس اسرائیل به شکل‌های مختلف اجرا شد. این سیاست نه تنها شامل اقدامات فیزیکی مانند تخریب روستاها و شهرهای فلسطینی میشد، بلکه تلاش گسترده‌ای برای محو هویت و فرهنگ فلسطینی را نیز در بر می‌گرفت. یکی از نمودهای این سیاست تغییر نام مکانهای فلسطینی به نامهای عبری بود. کمیته دولتی به نام کمیته نامهای دولتی تشکیل شد که وظیفه آن تغییر نامهای عربی به عبری بود. این اقدام نه تنها هدف عملی داشت، بلکه تلاشی برای پاک کردن حافظه تاریخی و فرهنگی فلسطین از نقشه بود. بنگوریون همچنین از سیاست جنگلکاری گسترده حمایت می‌کرد. اگرچه این سیاست با هدف ظاهری بهبود محیط زیست انجام می‌شد، اما در واقع یکی از اهداف اصلی آن پوشاندن آثار روستاهای فلسطینی تخریب شده و جلوگیری از بازگشت ساکنان آنها بود. صندوق ملی یهود که مسئول این پروژه‌های جنگلکاری بود، اغلب درختان کاج را در محل روستاهای تخریب شده می‌کاشت که با اکوسیستم طبیعی منطقه سازگار نبود، اما رشد سریعی داشت. در عرصه فرهنگی هم دولت اسرائیل تحت رهبری بنگوریون تلاش کرد تا روایت صهیونیستی از تاریخ را به عنوان روایت رسمی تثبیت کند. این روایت حضور تاریخی فلسطینیان در این سرزمین را کم اهمیت جلوه می‌داد و بر پیوند تاریخی یهودیان با این سرزمین تأکید می‌کرد.
در نتیجه تاریخ و فرهنگ فلسطین در کتاب‌های درسی و رسانه‌های اسرائیل به حاشیه رانده شد. بنگوریون همچنین از سیاست هافلاگا به معنای فرونشاندن حمایت می‌کرد. این سیاست شامل حملات نظامی به روستاها و شهرهای فلسطینی در آن سوی مرزها بود با هدف ایجاد ترس و جلوگیری از بازگشت پناهندگان. این حملات اغلب با خشونت زیادی همراه بود و منجر به کشته شدن غیر نظامیان میشد. یکی از نمونه‌های بارز این سیاست حمله به روستای قبیه در کرانه باختری که در آن زمان تحت کنترل اردن بود در سال 1953 است. در این حمله که توسط واحد 101 ارتش اسرائیل به فرماندهی آریل شارون انجام شد، ده‌ها غیر نظامی فلسطینی کشته شدند. بنگوریون در ابتدا مسئولیت این حمله را انکار کرد، اما بعدها مشخص شد که او شخصاً دستور این عملیات را صادر کرده بود. این سیاست‌ها و اقدامات انتقادات شدیدی را در سطح بین‌المللی برانگیخت. بسیاری از کشورها و سازمان‌های بین‌المللی از جمله سازمان ملل متحد این اقدامات را نقض آشکار حقوق بشر و قوانین بین‌المللی می‌دانستند. اما بنگوریون و دولت اسرائیل این انتقادات را نادیده می‌گرفتند و استدلال می‌کردند که این اقدامات برای امنیت و بقای اسرائیل ضروری است. بنگوریون همچنین سیاست مهاجرت انبوه را در پیش گرفت. او معتقد بود که اسرائیل باید درهای خود را به روی یهودیان سراسر جهان باز کند. این سیاست منجر به ورود صدها هزار یهودی از کشورهای مختلف، به ویژه کشورهای عربی و اروپای شرقی، به اسرائیل شد. اگرچه این سیاست به تقویت جمعیتی اسرائیل کمک کرد، اما چالش‌های جدیدی را نیز ایجاد کرد. بسیاری از این مهاجران با مشکلات اقتصادی و اجتماعی روبرو شدند و ادغام آنها در جامعه اسرائیل چالش برانگیز بود. در اواخر دهه 1950 با افزایش تنش‌ها بین اسرائیل و کشورهای عربی، بنگوریون بر تقویت توان نظامی اسرائیل تمرکز کرد. او معتقد بود که اسرائیل باید قدرتمندترین ارتش منطقه را داشته باشد تا بتواند در برابر تهدیدات احتمالی ایستادگی کند. این سیاست منجر به سرمایه‌گذاری گسترده در صنایع نظامی و تلاش برای دستیابی به سلاح هسته‌ای شد. برنامه هسته‌ای اسرائیل که تحت نظارت مستقیم بنگوریون آغاز شد، یکی از مهمترین و مخفی‌ترین پروژه‌های دولت اسرائیل بود. بنگوریون معتقد بود که سلاح هسته‌ای تنها تضمین بقای بلند مدت اسرائیل در منطقه‌ای خصمانه است. این برنامه که با همکاری فرانسه آغاز شد، بعدها به یکی از منابع اصلی تنش در منطقه و جهان تبدیل شد. بنگوریون 2 دوره نخست وزیری را تجربه کرد. دوره اول از 1948 تا 1954 و دوره دوم از 1955 تا 1963. در سال 1963 بنگوریون در سن 77 سالگی تصمیم به کناره‌گیری از نخست وزیری گرفت. حتی پس از کناره‌گیری نیز او همچنان نفوذ قابل توجهی در سیاست اسرائیل داشت و به عنوان یک چهره نمادین در جنبش صهیونیستی باقی ماند. بنگوریون در سال 1973 در سن 87 سالگی درگذشت. میراث بنگوریون در اسرائیل و جهان همچنان موضوع بحث و مناقشه است. برای بسیاری از اسرائیلی‌ها او یک قهرمان ملی و پدر بنیانگذار است. اما برای فلسطینیان و بسیاری از منتقدان بین‌المللی او نماد سیاست‌های ظالمانه و نقض حقوق بشر است. سیاست‌ها و تصمیمات او در دوران تأسیس اسرائیل تأثیری عمیق و ماندگار بر شکلگیری اسرائیل و وضعیت کنونی منطقه داشته است. این هم داستان زندگی دیوید بنگوریون و تأسیس اسرائیل. نظر شما درباره بنگوریون و اسرائیل چیست؟ از نظر شما چرا پس از 70 سال خاورمیانه همچنان درگیر مسئله اسرائیل و فلسطین است؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برایمان بنویسید.
اگر هم از این ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید. ممنون از اینکه تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید.